وزارت کارهای داخلی قرقیزستان میگوید مالکان کارخانه فورال شهروند روسیه و ویتنام بوده، هویت آنها هنوز آشکار نشده است. در این کارخانه در مجموع حدود 100 نفر از کشورهای آسیای مرکزی کار میکردند که 13 نفرشان شهروندان قرقیزستان بودند. آنها را توسط میانروها در بازار برکت بیشکک به کار جلب کردند. طبق قرارداد پیشکی به این کارمندان 12 ساعت کاری، خوراک و جای خواب بی پول، خدمات طبی و ماه 2 مراتب معاش وعده شده است. اما به نقل کارمندان این کارخانه در شهر ریزان شناسنامه های آنها را گرفتند و مجبور کردند که گاه تا 20 ساعت کار کنند. همچنین برای تنفس نصف روزی به آنها همگی 40 دقیقه وقت جدا می شد تا آنها برای خود خوراک تهیه کنند. اگر دیر می کردند جریمه می شدند. اکثر این مهاجران می گویند که می خواستند کار را ترک کنند، ولی رهبری کارخانه آنها را به زور و همچون غلام نگه می داشت. حتی اجازت نمی داد که از داخل کارگاه بیرون روند. یک دختری قرقیز به چنین شرایط تاب نآورد و رگهای دستانش را برید. حالا بر ضد رهبریت کارخانه فورال در روسیه پرونده جنایی باز شده است. شمار زیادی مهاجران آسیای مرکزی در کارخانه‌های دوزندگی قلمرو روسیه غیر قانونی و بدون هیچ شرایط سازگار کار و زندگی می‌کنند. زمستان سال 2016 بنابر سوختار در چنین یک کارخانه 8 مهاجر قرقیز و در آتش سوزی کارگاه تیپوگرافی در مسکو 14 نفر به هلاکت رسید. Также граждане рассказали о том, что не могли элементарно выйти за пределами, так как این مهاجران میگویند بنابر نداشتن شناسنامه آنها نمیتوانستند حدود کارخانه را ترک کنند. حتی به هنگام بیماری امکانی از داروخانه خریدنی دارو را نداشتند. این زنان نقل میکنند که یکی از دختران طاقت نکرده قصد به جان خود نمود. خوشبختانه او زنده ماند. пыталась покончить жизнь самоубийством. То есть она пыталась вскрыть свои вены. Но она осталась жива.